این قوم اگه ما رو خوب بشناسن میدونن ما یه عمر داریم در به در میگردیم که تو رو از زهرا یه سیلی بخوریم. این یک. دومیش این گریه ما هر موقع دیدید ما اشکمون در اومد مطمئن باشید فرداش خیلی خبر است. من میگم یه چند جمله اینجوری حرف بزنم. یادتون میاد حاج قاسم چی گفت چند مدت پیش؟ گفت اینا دخترای ما، اینا پسرای ما. من میخوام یه چیزی بهتون بگم. ما امروز همه بچه شهیدیم. من قبل این جلسه رفتم تو این سرچشمه جلسه‌ای بود، این بچهای قد و نیم قد شهدا رو آورده بودن. اینا به خدا یکیشون انقدر گریه میکرد. من 3 سالم بود بابام شهید شد، حاج قاسم اومد خونه ما. یه جوری بغلم کرد من دلم آروم شد، گفتم من دیگه بابا دارم. و امروز من دوباره یتیم شدم. بچهای فاطمیون اومده بودن همین رزمنده بودن، ما امروز یتیم شدیم. اما حرف من یه چیز، بال پرواز گشایید که پرها باقی است. بعد از این بار سفر باز سفرها باقی است. پشت بت‌ها نشود راست پس از ابراهیم. بت شکن رفت ولی باز تبرها باقی است. گرچه پیروزی از آن من و تو خواهد بود. شرطها باقی است اما و اگرها باقی است. شرط اول قدم آن است که مجنون باشی. در ره منزل لیلی که خطرها باقی است. خوب بشنوند جنگ پایان پدرهای سفر کرده نبود. شور آن واقعه در جان پسرها باقی است. گفت در پیروی از اوست که پرچم داریم. هرچه داریم من و تو ز محرم داریم. ما الان همه بچه شهیدیم. و یه جمله میخوام بگم، سید ما، عزیز ما، نفس ما، عشق ما، آقا جان، ما امروز دلنگرانی این بود که شما دلتون نگیره، شما گریه نکرده باشید. ما از صبح دلنگران اینیم. شما مالک از دست دادید. نکنه مثل علی تو مسجد کوفه ناله بزنید بگید دیگه دنیا رو نمیخوام بعد مالک. اما آقا جان ما میدونیم که شما الحمدلله از این مالک ها زیاد دارید. من حرفم یه چیز، آقا ما دخالت نمی کنیم تو کار شما، غلط بکنیم دخالت بکنیم، اما همه جوانای ایران آقا جان دست به قبضه ایم. شعارم نمیدیم، دست به قبضه ایم مثل مقداد، اما چشمامونم دوختیم به لبای شما. آقا شما لب تر کن. این بچه ها چنان به گرده اینها میزنیم که هیچی ازشون باقی نمونه، هیچی ازشون باقی نمونه. و ما اعتقاد داریم خدا از ما قربانی بزرگ قبول کرده. به قول اون استاد ما، اینا قتل نکردن، امروز وارد قتال شدن. اینا یه نفر نکشتن، اینا یه ماجرا رو زدن و منتظر باشن که ما جلوی همه دنیا اینها میخوایم بایستیم. حاج قاسم برای ما شخص نبود، حاج قاسم برای ما جریان بود، حاج قاسم برای ما علم بود. 3 مرتبه بلند شد نشست، بلند شد نشست، بلند. گفت امیر زشت اینجوری میکنی، دارن نگاه میکنن. گفت حرف نزن، بگو ببینن علم دستی کی بود روز عاشورا. یه نگاه به یزید ملعون کرد، گفت امیر دست پسر علی بود، دست عباس بود. گفت معلومه دست پسر علی بود. ببین همه جای این علم تیر خورده جز اون جایی که علمدار دست میگیره. ای قربون اون دستی که امروز ما یه تصویر از عکست دیدیم با اون نگین حضرت آقا رو انگشتت که همین برای ما بود. ای بمیرم برات که مثل علمدار کربلا اینجوری قطعه کردن. قسم خوردیم حاج قاسم، خدا شاید دارم حرف دلم میزنم، دونه دونه حرفای بچه‌ام هم رو من بهش عرض کردم. حاج قاسم ما که نبودیم اون روزا، قبطه میخوریم که چرا کربلا 5 نبودیم، قبطه میخوریم همین الان هم از این مدافعان حرم جام میدیم. اما حاج قاسم یادت میاد شهید گلکار تو جزیره حاج ابراهیم همت داشت باش حرف میزد، پشت بیسیمه میگفت گلکارم عزیز دلم، میگفت جانم حاجی، میگفت گلکار امام گفته جزایر باید حفظ بشه، پشت بیسیمه میگفت به امام سلام ما رو برسون. بگو آقا تا آخرین قطره خون ایستادیم. حاج قاسم امشب میری پیش امام، امام بغلت میکنه، اولا سلام ما رو از زهرا برسون، سلام ما رو به آقا مهدی باکری برسون، سلام ما رو به امام برسون. بگو امام با اون عهدی که پدران ما با تو بستن ما محکم ایستادیم. ما مرده باشیم یه ذره ته دل خانواده‌های شهدا خالی بشه، ما مرده باشیم امروز هازا یوم فرحت بهی آل زیاده و آل مروان بخندن.
امروز بخند، اما ما پا روزه بزرگ شدیم، ما تو قله عالم استادیم مثل دختر علی. به ما میگن امروز چی دیدید؟ میگیم ما رأیت الا جمیلا. ما به زودی زود چنان تو مجلس یزیدتون، نه تو کربلا، مطمئن باشید به زودی زود ما تو همون کاخ سفیدتون چنان زیر گوشتون میزنیم، تازه مثل یزید که شماها نسل اونی، تازه یهو به خودتون میاد ای وای ما چه کار کردیم. به زودی زود پشیمانتون میکنیم.